و این مرجئه های عصر، مدخلی ها، این خوبسا یکی از بزرگترین عبادت، یکی از بزرگترین عمل که امت را سرجم میکند و از ذلت مردم را بیرون میکند و بدون این عمل و عبادت تطبیق قرآن و سنت ناممکن است. این جهاد است. جهاد را انکار کرده. مدخلی ها بدترین چیزی که در منهجش دارد کلمه جهاد است. والله اعلم اگر برای اینها اجازت میشد هم آیات های قرآن را هم اینها یگون علاج میکرد، لیکن الله سبحانه و تعالی این مدخلی ها را به نهایت ضربه شدید زده است. در اون که سوره انفال، سوره توبه به فرق سری مدخلی یک شمشیر است.